در خانه دل من نور و صفای آچه، در منزل امیدم صوت و نوای آچه. دنیا نخواهم اصلا بی تو و بی نگاهت، دنیای من تو هستی آن را جلای آچه. غیر تو نیست اصلا امدادگر به دنیا، بر دردهای جانم خود تو دوای آچه. با دستهای نرمت سیله کنی سرم را، با حرفهای گرمت حکمت سرای آچه. از رنج و درد و آفت، از هر بلا و کلفت، دایم نگه دارد دست دعای آچه. در طفلی و جوانی فردوس خانه من، جنت مکان بدانم من خاک پای آچه. گاه میان یاران یا که به خود یگانه، هر دم به گوشم آید حرف و هجای آچه. کاشانه‌ام پر از نور ای دوستانی مشهور، من را ضیا نباشد غیر ضیای آچه. تا من کیم بدانم لفظی ورا بخوانم، الله را بیاموخت آن الله‌های آچه. این را اگر پذیرد یک عمر در بر او، بخشم وجود خود را گردم عصای آچه. هر حرف و هر سرودش اشعار زندگانی است، فردی برابر نیست اصل و بجای آچه. فردی برابر نیست اصل و بجای آچه. فردی برابر نیست اصل و بجای آچه.